من خوش آمدی. اسم من بنیتا فرشاده، 6 سالمه. اومدیم با نقاشی بهتون داد بدیم. حالا با عدد چند؟ 1 2 3. سپاسگزارم فراموش نشه. 1 یه درخت. حالا با عدد 2 یه گو بکشیم. عدد 3 یه پروانه خوشگل. خب بچه‌ها حالا می‌خوایم با رنگش کنیم. بعد با چیا رنگش کنیم؟ مداد شمی، مداد رنگی و مداد. با رنگ سبز هم حالا بچه درخت خوشگل رنگ دادیم. به انگلیسی درخت میشه تری. آبی پررنگ رنگش کنیم. این بدهانش آروم که دیاد معلوم نشه رنگ کنیم. دیاد معلوم دارد نشه بچه. معلوم شد قوی ما خیلی کش میشه. شد یه آب قشنگ. حالا می‌خوایم نقاشی رو رنگ کنیم. بوی قشنگی میشه شان. حالا اولاشو اینجا رنگ کنیم. صورتی هم بهش اشاره می‌کنیم. حالا پرمونه دیوار ما به انگلیسی میشه باترفلای. ممنون که با ما همراه بودی. اگه دوست داشتین ما رو لایک